نسخه قدیمی خودت را حذف کن، چرا که تغییر زندگی شروع شده. اگر هنوز همان آدم سال گذشته هستی یعنی عقب مانده ای. وقت تغییر هست. نسخه قدیمی خودت را پاک کن، نه چون بد بوده بلکه چون دیگه کافی نیست. تو همان آدمی نیستی که باید باشی، نه به خاطر ضعف بلکه به خاطر ظرفیت رشد. زندگی مثل یک اپلیکیشن است، یا آپدیت میشی یا باگ هایت بیشتر میشود و کند میشوی. اگر هنوز با ترس های قدیمی تصمیم میگیری و با باورهای محدود قدیمی فکر میکنی، پس منتظر آینده جدید نباش. نسخه جدیدی تو یعنی ذهنیت قوی تر، گرفتن تصمیمات شجاعانه تر، رفتار حرفه‌ای تر. تغییر کردن درد دارد، ترک آدم ها، ترک عادت ها، ترک محیط امن، ترک باورها، ولی بدون درد تغییری وجود ندارد. پس امروز از خودت بپرس که من میخواهم نسخه قدیمی خودم را زندگی میکنم یا نسخه آینده‌ام را میسازم.